بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند دین رو برای هدایت بشر می آورد و آخرین پیامبرش محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم 1400 سال پیش اندیشه ای رو و مجموعه فرهنگ معارفی رو می آورد برای که جامعه رو احیا کند و به راهی که خود میپسندد سوق دهد. در این راه از انواع تمثیل ها و تنظیر ها و تشبیه ها استفاده می کند. مثلا به عنوان نمونه وقتی می خواهد بگوید یک انسان یعنی حضرت علی عصر می تواند بیش از 1000 سال عمر کند، در تاریخ نوح رو برای بشریت می گوید. در جریان و گذشت زمان معمرین تاریخ و پرسن و سالان را، مثلا سلمان فارسی 250 ساله رو و انسانهای چند صد ساله و حداقل 100-200 ساله رو ارائه می کند به بشریت تا بگوید می تواند یک انسان به عمر امام عصر باشد و مأموریت انجام بدهد. از میان اینها یک کسانی هم هستند که معارفی رو برمیدارن میارن که این بازنویسی و بازگویی همون معارف اولیه صدر اسلام و پیامبر اعظم است. اینها نقش باز احیاء اعتقادات، اندیشه ها و معارف و حقایق دین رو دارند. یک کسی مثل حافظ رو خداوند می آورد که 6-7 قرن از پایان او، انتهای عمر او و درگذشت او می گذرد، ولی همون می گوید که رندان تشنه لب را آبی نمی دهد کس، گویی ولی شناسان رفتند از این ولایت. در زلف چون کمندش ای دل مپیچ کانجا، سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت. عشقت رسد به فریاد گر خود به سان حافظ قرآن زبر بخوانی. در 14 روایت، من یادم میاد 27 سال پیش 1372 در شب شعر عاشورای شیراز برادر روحانی بود به نام حجت الاسلام سید احمد نجفی که در طول این 27 سال دیگه از او بیخبرم. اصلا اون گفت دیوان حافظ عاشورانامه است. دوستان جوانتر دورش جمع شده بودن و بهش میگفتند که کجاشو اینو نشون بده. میگفت هر غزلی رو میخواید شما انتخاب کنید. غزلی رو نشون میدادیم بهش، میگفت ببینید این تعبیر رو، این مصرع رو، این تکه رو رباب رو میگوید، علی اکبر رو میگوید، اینجا مشک سوراخ شده ایره که حضرت ابوالفضل قرار بود آب بیاورد و نشد میگوید. تقریبا از هر غزلی نکته ای رو که به عاشورا اشاره داشته باشد نشون میداد. چیزهای عجیب غریب و غیر قابل باوری هم نبودند. آدم یه لحظه فکر میکرد متوجه میشد خیلی هم چیز عجیب غریبی نگفته است. این است که انسانی که وقتی میگه حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار تا بود وردت دعا و درس و قرآن غم مخور، این آدمی که دنبال درس و قرآن و حفظ قرآن و به 14 روایت و معارف و اندیشه بشری و عرفان هست، تبدیل به لسان الغیب میشه، تبدیل به انسانی میشه که پس از این قرنهای گذشته از درگذشتش هنوز برای ما زنده است و تا یک کلمه میگوی حافظ از بین چند صد حافظ تاریخ حافظ شیرازی علم میشود، معرفی میشود و نشان داده میشود. لذا به اعتقاد من با این معارفی که ما از حافظ داریم به نظر میاد اینها بار دیگر بازگو کننده و احیاگر فرهنگ و معارف و اندیشه بشری و عرفان اسلامی است. حالا دوست بیت رو میخونم و عرضم تمام میکنم. دور گردون گرد و روزی بر مراد ما نگشت، دائما یکسان نباشد حال دوران غم مخور. خان مشون امید چون واقف نیز اسرار غیب، باشدن در پرده بازی های پنهان غم مخور. ای دل ار سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح است کشتیبان ز طوفان غم مخور. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش ها گر کند خار مغیلان غم مخور. گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست
پایان غم مخور. اینها همون معارف بشری و اندیشه الهی و معنوی هستند که در این ابیات، مثلا بیت بعدی، حال ما در فرقت جانان و ابرام رقیب، جمله میداند خدای حالگردان. حالگردان همون است که ما میگیم یا محول الحول والاحوال. اینها رو حافظ ارائه کرده است و او رو خودش از کنج از شبهای تاریک اونجا هست شود که به قرآن و به روایت و به معنویات و به معارف بشری و معارف الهی پرداخته است، اونا رو تقدیم بشریت کرده میداند و لذا خودش هم میگوید که حافظا در کنج فقر و خلوت، در کنج فقر و خلوت شبهای تار گر بود وردت دعا و تا بود وردت دعا و درس و قرآن غم مخور. این است که ما حافظا به عنوان یک کسی که توانسته است پس از گذشته 700-800 سال اون لسان الغیب بودن خودش رو حفظ بکند و یک آیت الهی باشد میشناسیم. فردا که پیشگاه حقیقت شود پدید شرمنده رهروی که عمل بر مجاز کرد. ای کبک خوش خرام کجا می روی به ایست، قره مشو که گربه زاهد نماز کرد. حافظ مکن ملامت رندان که در ازل مرا خدا ز زهد و ریا بی نیاز کرد. به نظر میاد که خداوند تقدیر کرده است در طول تاریخ هدایت، حداقل از بعد از اسلام 1400 سال، که ان الدین عند الله الاسلام، سرمایه بشری که خداوند اهدا کرده است این دین است. برای تقویت هر از گاهی پایه های این دین خداوند در طول تاریخ علم‌هایی برپا می‌کند، نشانه‌ها و امارات و آیاتی رو به بشر نشون می‌دهد، از تمثیل و تنظیر و تشبیه و انواع روش‌هایی که حس بشر و اعتقاد بشر به این فرهنگ دینی حفظ بشود استفاده می‌کند، برای اینکه بگوید معارف الهی جاودانه است. وسطای راه و حتی از همون اوائل راه روش‌هایی رو برمی‌گزیند خداوند، حکمایی را می‌فرستد که اینها با دل بشر ارتباط برقرار می‌کنند، بر دل می‌نشینند تا پیامبر خاتم و پیام پیامبر خاتم تازگیش و زندگیش در طول قرنها حفظ شود، بیگانه نگردد. و غیر از انبیا حتی لقمان رو میفرستد و مواعظ او را برای نزدیک شدن این اصول به ذهن بشر در میان مردم اینها بیایند و فرهنگ جاودانگی اسلام و پیامبر اسلام رو زنده نگه دارند. ما اینها رو آیت الله بهشون میگیم که گاهی اوقات آیت الله در ترکیب یک حکیم، یک شاعر، یک فقیه، یک اصولی، یک مصلح اجتماعی بروز و ظهور و حضور پیدا میکند و به اعتقاد من حافظ یکی از اون آیت الله هایی است که با در 7-8 قرن، در 6-7 قرن اخیر، 600-700 سال اخیر او توانسته است با احیا و باز احیاء بخشی از معارف بشری و دینی بتواند اون تازگی و زندگی که نیاز داشت دین حفظ بکند، مأموریتش رو به انجام رسونده، به طوری که در میان هزاران، حالا حداقل بگیم در میان صدها حافظی که ما در طول تاریخ داشتیم که فقط ده خدا در فرهنگ لغتش 150 تا از اینها رو نام میبره، کلمه حافظ می شود علم که من و شما در ایران و یا در هر کشور فارسی زبان و شاید هم در کشورهای دیگه میگوییم حافظ، حافظ شیرازی، و لسان الغیب زنده می شود تو ذهن ما. برای اینه که او گفت غلام همت آنم که زیر چرخ کبود ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاده است.
ولی کو گفت در این شب سیاهم گم گشت راه مقصود از گوشه ای برون آی ای کوکب هدایت. به نظر میاد که آنچه که حافظ احیا کرد و توسط دیگرانی نظیر او با کم و زیادش منتها تو رشته های دیگری مثل حکمت، مثل تعقل، مثل فلسفه، مثل شعر، مثل فقه، اینها اومدن در طول تاریخ این علمی رو که از پیامبر بالا برده بودش و هی امکان افول و فرود داشت، اینها بار دیگر این علم رو برپا نگه داشتند تا معارف بشری به دست نسل‌های ما برسد. و به همین علت اعتقاد من این است که حافظ که کاری نبیگونه و انبیاگونه و قابل تشبیه به پیام وحدت انبیا و معارف انبیا رو داده که همه افراد جاودان، همه افراد جامعه ازش استفاده میکنند، از حکیم و فقیه و فیلسوف تا آدم با سوادهای معمولی تا آدم کم سواد با حافظ حال میکنند. به اعتقاد من یکی از آیاتی است که میتواند در این مقطع به عنوان کسی که معارف الهی رو و اندیشه رو و عرفان رو حفظ کرده است و به این وسیله ما رو بار دیگر از شود که به اصل معارفمون برمیگرداند این نقش رو ایفا کرده باشد. و السلام.